5 with modular design. The first phone built for fun. درود بر شما. امیدوارم که هر جا هستید خوب باشید. امروز یه مصاحبه خیلی خوبی رو داریم با جواد کاظمیان. نمیخوام بگم مصاحبه جنجالی داریم، مصاحبه آنچنانی داریم، اما از اونجایی که جواد کاظمیان خیلی کم مصاحبه میکنه و نزدیکترین دوست مهرداد اولادی حساب میشه، شنیدن صحبت‌های بازیکن سابق پرسپولیس و تیم ملی خالی از لطف نیست. جواد کاظمیان توی مصاحبه از ارتباط و دوستی قدیمیش با مهرداد اولادی صحبت کرد و همچنین از برنامه‌هایی که خودش برای آینده داره. پیدا کردن جواد، گپ زدن باهاش خود سخت بود، ولی مطمئنم که از این مصاحبه خوشتون میاد. با ما باشید. صحبت همون با تو میخوام از اینجا شروع کنم که جواد کاظمیان همیشه خیلی غیر قابل دسترسه، یعنی به راحتی نمیشه جواد کاظمیان رو پیدا کرد. یه سلام علیک کن، اینو برای من اول توضیح بده. من سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان عزیز شبکه تی وی پلاس. خب جواد، چی میخواستی بگی؟ ما که خیلی دوست داریم بشنویم، چون میدونیم که در طول مدت خیلی دوست داشتن که با تو گفتگو کنم و تو این کارو انجام ندادی. این چیه که باعث شده جواد کاظمیان حتی خودش تمایل داشته باشه که مصاحبه ای رو انجام بده؟ والا من وظیفه خودم میدونم در مورد مهرداد این حرفا رو بزنم. اگه در مورد مهرداد اولادی بخوام حرف بزنم باید یه شاهنامه بنویسم. اتفاقاتی که در مورد مهرداد افتاد متاسفانه از شنبه هفته پیش و وظیفه خودم میدونستم. آقا اصلا مهرداد اولادی با اون همه توانای فنی بازیکنی بود که تو 29 سالگی تیم نداشت. چرا تیم نداشت؟ مقدار توانایی فنیش همون بود، یه ذره علاوه روی روانی به مشکل برخورده بود، هیچی کمکش نکرد، هیچی دستشو نگرفت، هیچ کدوم از مربیانمون بهش یه بله نگفتن که بیاد از اون شروع کنه و من واقعا دلم میسوزه. مقدار اولادی مقداری بود که 4 سال پیش من دقیقا یادم رفت اسپانیاس سر تمرین تیم خرس، تازه اومده بود لالیگا، یادم اونجا تمرین کرد، سری خواستنش و با من صحبت میکرد. در تماس بود با من، هر شب صحبت میکردیم. من بهش گفتم مهرداد اونجا لالیگا هست، حتی اگه پول کمی هم میگیری بمون اونجا، اونجا اسپانیا هست. یادم میاد که بعدش هم دیوید ترزگی رفتیم خرس. مهرداد نمیدونم چی شد قبول نکرد، با آقای فاضلی، محمود رضا فاضلی که مدیر برنامه بود، رفت آلمان. آقای سان رفت آلمان یه تمرین فقط با تیم شالکه کرد. فیلیکس ماگات گفت این کیه، این از کجا اومده؟ حتی تو یه تمرین واسش اسم مستعار درست کرد. فیلیکس ماگات قرار بود شبونه بره قرارداد امضا کنه و نمیدونم چی شد. متاسفانه مهرداد به چی فکر کرد اونجا؟ هی زنگ میزد میگه جواد اینجا من غریبم، قربت هتل اینجوریه اونجوریه، خسته شدم، میخوام برم اشرباب. از اشرباب پیشنهاد داشت، پول خیلی خوب بهش میدادن. سرتون درد نیاره آقای هاشمی، مهرداد از خرس، شالکه، اشرباب سر از ملوان و بندر انزلی در آورد با 25 میلیون تومان. حالا فکر میکنم مشکل بزرگش هم خدمت سربازی بود که باید میرفت. از همینجا مهرداد فکر میکنم جلو موفقیت خودش رو گرفت و سر از ملوان در بود. حالا ملوان هم به نظر من اومد 2 سال خیلی خوبی رو داشت، اگه یادتون باشه خیلی آماده بود که از پرسپولیس پیشنهاد داشت زمان آقای سیلی. من یادم همون موقع با تیم آقای قطبی، تیم ملی اتریش اردو بودن، همون موقع هم دوباره پیشنهاد تیم وولفسبورگ داشت. به مهرداد گفتم برو با آینده بازی نکن، اونجا آلمانه. بازم حالا خب خیلی مشورت میکرد، ولی من خودم چون پیشنهادهای آلمانی که داشتم چند سال پیشو رد کرده بودم و الان پشیمونم، وظیفه‌ام بود که به مهرداد کمک کنم. ولی خب مهرداد دوباره سر از پرسپولیس در آورد، متأسفانه هفته سوم چهارم مصدوم شد و کلی حواشی و حاشیه‌ها که پشت سر مهرداد شکل گرفت. خواستم این آقا رسام بهتون بگم بازیکنی که 3 سال پیش از شالکه پیشنهاد داشت، فیلیکس ماگات می‌خواستش با سلام و صلوات، بعد 3 سال 4 سال چجوری میشه که بیاد بدون تیم بمونه؟ من قبول دارم مهرداد اشتباهات خودش زیاد داشت، تصمیمای اشتباه زیاد داشت، ولی مهرداد اولادی 29 سالش بود. یه مربی اگه بهش توجه می‌کرد، 2 ماه بهش فرصت می‌داد، مهرداد دوباره همون مهرداد بشه. حالا یه چیز جالب خدمتتون عرض کنم مثلا جان،
مهرداد موقعی که ملوان بود، موقعی که اوجش بود و فوتبال بازی میکرد و گل میزد و مهرداد اولادی تو انزلی به هوا میرفت، یکی از بچه ملوان بهم گفت اون موقع آقای احمدزاده صبح میرفت دنبال مهرداد، صداش میکرد که برن لب ساحل با هم بدوئن. چرا؟ آقای احمدزاده میخواسته بگه من بغل آقای اولادی دارم میدوئم. ولی الان تو این ملوانی که الان مهرداد احتیاج به کمک داشت، هیچکی دستشو نگرفت. من خودم بازی پرسپولیس ملوان رو اصلا یاد بشه، یه ماه پیش بود که پرسپولیس 2-1 برد، مهرداد پشت دروازه داشت گرد میکرد و یک دو تا بازیکن ملوان تو زمین واقعا داشتن ضعیف کار میکردن. من خودم داشتم هرس میخوردم، همین گفتم چرا این بچه نمیاد تو، کاش بیاد تو، کاش بیاد تو، کاش بیاد تو، خیلی واسهش خوب میشه، که متاسفانه نیومد تو زمین. و نیم فصل اول اصلا من مهرداد زیاد میدیدم، چون تیم نداشت، تهران بود، باشگاه انقلاب هم دیگه رو میدیدیم، شبا هم میرفتیم فوتبال بازی میکردیم، روحیش بهتر شده بود. ولی متاسفانه ملوان رفت بازی نکرد، ریخت تو خودش، علاوه روحی روانی خب یه ذره خیلی واسهش مشکل بود این اواخر، که متاسفانه تو این اتفاق براش افتاد دیگه. ولی میخوام بگم که اسمان جان، ما همیشه، ما ایرانی ها اینجوری هستیم، رفیق روزای خوبی هستیم. مربیامون موقعی که تا بازیکن خوبه، به به و چه چه این چقدر خوبه، باهاش پوز میدن، بازیش میدن، فلان میکنه، ولی وای به حال موقعی که بازیکن یه ذره مشکل داشته باشه، هیچکی دستش رو نمیگیره، هیچ کمکش نمیکنه. مهرداد با اون همه غروری که داشت، احسان، محال ممکن بود به یه مربی بگه منو بردار، منو بگیر. ولی این اواخر شرایطی پیش اومد که من فکر میکنم به یکی دو تا مربی زنگ زد، یعنی اطرافیانه، به اطرافیانش بهش گفته بودن که مثلا با فلان، ولی متاسفانه همونا دست رد به سینه زدن، نخواستن مهرداد تو 29 سالگی. حالا من نمیخوام این اتفاق گردن فوتبال بندازم احسان، بحث فوتبالی جداست، بحث زندگی جداست، بحث مرگ و میر جداست، ولی خب من میخوام بگم که به مهرداد خیلی کم لطفی شد تو این 2-3 ساله و اینم شد نتیجه شو. ببین جواد، من با صحبت شما موافقم در مورد اینکه مهرداد اولادی یک سری توانایی‌های خاص داشته، خوب بوده، من با تمام اینا موافقم و مهرداد دوست من بوده، اما اینو نمیتونم فکر کنم که فلان تیم، فلان مربی، حالا یه مورد، دو مورد، پنج مورد، به رغم اینکه میدونن مهرداد اولادی یا فلان بازیکن توانایی‌های خوبی داره و میتونه بهشون کمک بکنه، بذارنش بیرون و نخونش. مهرداد در این سال آخر وقتی اومده با 25 میلیون تومان قرار رو بسته، نشون داده که آقا چشم و طمع مالی نداره، یعنی به دنبال مسائل مالی نیست آنچنان. وقتی با 25 میلیون تومان میره، این دلیلش چی بوده؟ من فکر میکنم یه داستانی داره، یه دلیلی داره که از مهرداد استفاده نمیشه، نخواستنش. والا ببینید، تو میتونی بگی مهرداد کاملا بی تقصیر بوده تو این ماجرا؟ نه، من خدمتتون عرض کردم مهردادم خب فکر میکنم 50-60% مقصر بود، تصمیمات اشتباهی که گرفت تو در مورد فوتبالش خیلی تاثیرگذار بود. و من حرف شما رو قبول دارم، یه مربی هیچ موقع نمیاد مثلا یه بازیکن خوب بذاره کنار، یه بازیکن خوب نگیره به تیم خودش صدمه بزنه. ولی احسان جان شما قبول کنید یه سری کچی سلیقگی ها تو فوتبال ما هست، 100%، یه سری باند و باند بازی ها تو فوتبال ما هست که باعث میشه مهرداد اولادی تو 29 سالگی بیاد بدون تیم بمونه. احسان خود شاید بدونی، ما آدم داریم تو مطبوعاتمون آدم های خوب هم زیاد توشونه، ولی یه سری آدم هستن که من آدم میشناسم 70-80 تا بازیکن تو لیگ برتر و لیگ یک داره، بازیکن لیگ برتر میره لیگ یک، لیگ یک میره لیگ برتر. چند سال میشناسی این آدم؟ حالا من نمیشنم، من خب شاید سلام علیکم باش نکردم. نه نه، خب چند ساله که این داستان رو میدونی؟ 4-5 سال. بعد تو این 4-5 سال هیچ اتفاقی نیفتاده در مورد این آدم ها؟ این هیچ، روز به روز متاسفانه تعداد این آدم‌ها داره بیشتر میشه. خب ما کمیته اخلاق داریم برای رو با اینا. ببینید احسان جان، من اومدم در مورد مهرداد صحبت کنم. مهرداد رفت از 29 سال سن، 30 سال سن زیر خاک خوابید، بعد اصلا گروه پدر فوتبال و گروه پدر همه برای نسبت شما. ولی هستن تعداد این آدم‌ها زیاد، دلالایی که تو فوتبال ما هستن، یه باشگاه و تو فصل نقل و انتقالات اون دلال یه باشگاهو می‌بنده، 23 تا بازیکن اون تعیین می‌کنه کی باشه کی نباشه. مربی سالم هم داریم تو فوتبالمون، آدمای سالم داریم، مطبوعاتی های سالم هم داریم تو فوتبالمون، ولی خب چه بخوایم چه نخوایم اینا اومدن تو فوتبال ما. و یه سری بازیکن ها هستن که هیچ وقت تو فوتبالم، اگه اینجا هستم الان جواد کاظمی هم، رو پای خودم وایسادم و خدا کمکم کرد. تو این 2-3 سالم میتونستم به این افراد متوسل بشم که بخوام بازی کنم و قرارداد خوب ببندم، ولی نکردم. پیشنهادم داشتی ازشون؟ والا حالا نمیرم تو
بحثایی که مثلا مربوط به بحث مهرداد نمیشه، میخوام بگم که اگه مهرداد اولایی تو 29 سالگی تیم نداشت، درست خودش مقصر بود، ولی خب این دلایل هم در کنارش بود. مهرداد به جایی وابسته نبود، کسی رو نداشت، کسی نبود که کمکش کنه. من جواب جا من با بخش عمده صحبت های شما موافقم راجع به وضعیت فوتبال، راجع به اون دست هایی که صحبت کردی، اما یه سری شایعه هم وجود داره که بازیکن 29 ساله وقتی میره توی خونه میشینه، وقتی بهش میدون نمیرسه، اصلا چیز اتفاق عجیبی نیست که بگیم حتما یه عامل دیگه ای توی این قضیه نقش داشته، اما قطعا شنیدی یه سری از مسائل و دیگه یه سری حرف و حدیث هم هست که آقا این آقا حالا اصلا روی صحبت هم با مهرداد نیست، راجبه هادی نوروزی هم اتفاق به وجود اومد، این حرف و حدیث به وجود اومدش، راجبه کسای دیگه هم به وجود اومدش، حتی بازیگر هم که آقا خیلی خوب زندگی نمی کنم. قطعا شنیدین داستان رو. ببینید داستان جان، حرف و حدیث همیشه بوده و مردم ما ماشاءالله تو کل دنیا فکر کنم ایران از این لحاظ کشور اول باشه که مردم حرف و حدیث رو دنبالشون میگیرن تا برسونن به اونجایی که خودشون میخوان. من احسان جان زیاد مسائل مذهبی یا دینی رو دنبال نمی کنم. من نمازم میخونم ولی این چیزها رو خیلی بلد نیستم، ولی از پدرم، از مادرم، پدر بزرگ، مادر بزرگم شنیدم که مثلا حضرت علی میگه اگه یه چیزی رو شما دیدی باید ندیده بگیری. اگه اون آقایی که من کسی که داره مثلا تو شب داره یه معصیت یه گناهی میکنه، شاید روز بعد توبه کرده باشه. یه چیزی هم که ندید دیدی باید ندید بگیری، ولی مردم ما چیزی رو که ندیدن متاسفانه دیده گرفتن. آره. و این حرف و حدیث ها و شایعات اتفاق افتاد و به قول شما در مورد همه بود. آن تو که به مهرداد نزدیک بودی، آیا تا حالا مورد مسئله دیده بودی؟ من تو دبی فوتبال بازی کردم. شما دبی شهریه که آدم اگه بخواد بره دنبال کار به قول معروف کاری که تو ذهن مردم و تو ذهن شما هست در مورد سوالتون بود، دبی شهر راحت تریه. آدم همه جاهایی داره که آدم میتونه بره بشینه، میتونه بره تفریح کنه، نسبت به تهران ما خیلی بهت. ولی مهرداد اولادی من اونجا باش همخونه بودم، تقریبا مهرداد طبقه دوم بود، من سوم بودم. مهرداد تو دبی سالم زندگی کرده احسان. امثال من، ایمان موبلی، مهرزاد مدنشی، مهرداد اولادی، ماها 4-5 سال دبی دووم آوردیم. بس خیلی سخته که تو دبی 4-5 سال بازی کنی. بودن بازی کنه که خودت میشناسی، شاید از تعداد انگشتای دستم بیشتر بوده، اومدن 3 ماه یا 6 ماه برگشتن. درست. پس ماها که اونجا بازی کردیم سالم زندگی کردیم، مهردادم خیلی سالم زندگی میکرد، من مهردادو میشناختم. ولی خب حالا بعد اتفاقاتی که تو پرسپولیس براش افتاد و یه ذره تو حاشیه رفت، من خودم به عنوان دوست صمیمی مهرداد فقط این اواخر میدیدم که مهرداد به خاطر که بخوابه، چون مشکل روحی روانی داشت، قرص خواب زیاد مصرف میکرد، یکی دو تا سه تا. و بارها من و دوستاش حتی آقای نوری پژمانم بهش میگفتیم خب اگه قرار نخوابی نخواب، ولی قرص خواب نخور. ولی مهرداد متاسفانه خب حالا یه جوری هم حق داشت، تو 29 سالگی وقتی تیم نداشت هرس و جوش زیاد میخورد و من خیلی درد دل میکرد. حالا قرص خواب مصرف میگم، من تنها چیزی که از مهرداد اولادی دیدم همین بود. گفتی بود خیلی درد دل میکرد، چی بود؟ در مورد بالاخره قبلا که مشورت ازم میگرفت، من حالا کمکش میکردم، حالا بالاخره من چند سال ازش بزرگتر بودم، تجربه هم بیشتر بود، ولی بابت این نامهربونیایی که تو فوتبال بهش شد، هم بازیاش، مربیاش، مدیر عاملا، همیشه بام در دل میکرد. من همیشه هم بهش میگفتم با تو مهرداد اولادی هستی، اگه تو 29 سالگی هم فوتبال بازی نکنی، تو تیم ملی جوانان بودی، امید بودی، بزرگسالان بودی، تو دربی گل زدی. من همیشه بهش میگفتم مهرداد، من یکی از بزرگترین حسرتایی که داشتم، حالا شاید نباید بگم ولی میگم، جلو دوربین من همیشه دوست داشتم تو دربی گل بزنم تیمم ببره پرسپولیس، ولی اینو نزدم. تو دربی هم گل زدی، تیمت هم برده، یه قدم اینجا من جلوتری. ولی متاسفانه مهرداد گوش برف نمیداد. واسه من اینو بهت بگم، مهرداد اولادی از لحاظ توانایی فنی من فکر میکنم تو 50 سال اخیر فوتبال ما جزو 5 نفر بود. ولی قبول داری هیچ کس بهش اونطور که باید و شاید نپرداخت؟ این رسانه ها، خود بچه، بله بله، فوتبال، رفیقاش، فوتبالی ها، مربی ها، اونجور که باید. شاید من بازم میگم مهرداد هم مقصر بود. و احسان جان بزرگترین اشتباه مهرداد فکر میکنم پارسال شکل گرفت، موقعی که مهرداد پارسال یا دو سال پیش، دقیقا یادم نیست، تیم نفت تهران بود، کیروش همون موقع مهرداد تیم ملی دعوت میکرد. مهرداد اگه یادتون باشه اون بازی ایران کره که ایران رفت جام جهانی، قوچان نژاد گل زد، مهرداد رو نیمکت تیم ملی بود که روش دوستش داشت. مهرداد یکی از 23 تای جام جهانی بود به نظر من. تو نفتم بود تقریبا 90% بازی رو بازی میکرد، ولی نمیدونم چی شد متاسفانه که یه دفعه فکر استقلال زد به سرش.
خوش میگه دوست داشتم استقلال بازی کنم، تو چش باشم، برم جام جهانی. بله خب این حرفم به من زد. من فکر میکنم همون موقع با پرسپولیس تماس گرفته بود که حتی بدون پول واسه پرسپولیس بازی کنه نمش. و مهدادی بود که مهداد تو شرایط خوب بود، حالا پرسپولیس نخواستش، حالا اون برمیگرده به سلیقه مربی. ولی استقلال با من مشورت کرد، من گفتم مهرداد جان شما داری نفت بازی میکنی، تیم ملی هم که هستی، چی میخوای دیگه؟ حالا دو دل بود بکنه نکنه، یه عده نشستن زیر پاش با وعده های پوشالی که بیا استقلال اینجوری میشه اونجوری میشه فلان. و مهرداد هم دنبال خوب مشورت بهش داده نشد دیگه، یعنی قبول کن که مهرداد خیلی والا مهرداد مشورت میکرد ولی تصمیم آخر خودش میگرفت همیشه. در مورد استقلال اون اتفاق افتاد، رفت یه نیم فصل ناموفق اونجا داشت، علی رغم اینکه میتونست بیشتر بازی کنه و مهداد شرایط خوبی هم داشت، ولی حالا بنا به دلایل مختلف بازیش ندادن، حالا دلیلش هم من نمیدونم چی. و دیگه مهداد متاسفانه بعد از اون گذشته پرسپولیسش هم از دست داد. مهداد هر موقع پست تو اینستاگرام میذاشت متاسفانه معذرت خواهی میکرد، میگه من اشتباه کردم، من پرسپولیسی ام، من تو دربی گرزم. ولی قبل از این اتفاق هم قبل از این اتفاق ولی شما دیگه فضای مجازی رو میشناسید و تو اینا که بهش میشد و خیلی سخت گذشت بهش. با یکی از بدتریناش این بود که من دیدم خود یکی گذاشته بود این پست، ها امیر تتلو گذاشته بود که برای مهرداد یه دونه کامنت گذاشته بودن که ای کاش به جای هادی نوروزی این اتفاق برای تو میافتاد. بعد امیر اون گذاشته بود و نوشته بود بیا خیالتون راحت شد، مهردادم رفت. من نمیدونم چی بگم در مورد یه سری از مردم کشورمون. حالا یه عکس من گذاشته بودم با مهرداد در مورد کامنت گفتید، یکی اومد بود کامنت گذاشته بود یه حسی بهم میگه که بعد از هادی نوروزی مهرداد اولادی نوبت جواد کاظمیان. ای بابا چرا این مردم ما هم دیگه. حالا من حرف بزنم، من دلم خیلی پره بگم مردم اهل کوفه، شاید پر بیراه نگفته باشم، ولی اصلا جا مهرداد اولادی به ظلم شد تو فوتبالش. جواد تو جامعه هم خیلی خوب برخورد نمیشه با فوتبالیستای ما، با هنریای ما. یعنی مثلا به نظر من بسیارانی که زده بود باز هنری ها به خاطر اینکه تایمی که دیده میشن بیشتر از فوتبال است، فوتبال یه بره کوتاه‌تری و تموم میشه. من چی میخواستم بهت بگم یادم افتاد، آها سر رستورانه، رستورانی که زده بود میگفتش که هیچ کس بهم زنگ نمیزنه و هیچ کس سراغمو نمیگیره و قبلا به من روزی 100 تا خبرنگار زنگ میزد الان هفته یه دونه هم نمیزنن. و مهرداد سر رستورانم من بهش میگفتم مهرداد یه افتتاحیه خوب بگی که بیان فوتبالیستا بازیگرا همه رو دعوت میکنیم. من بهش گفتم من کمکت میکنم، همش تو این بود که مثلا یه افتتاحیه خوب بگیره که آخرش متاسفانه نگرفت. ولی احسان جان من اینو میخوام بگم که مهرداد تو فوتبالش بهش ظلم شد، وقتی مرد بعد از مرگش هم بهش ظلم شد و این بود که واقعا دل دوستای صمیمیش، دل پدر مادرش، دل من که حالا منم دوست صمیمیش حساب میشدم، واقعا دلمون به درد اومد. احسان جان تو بیمارستان موقعی که حالا من بعدش رفتی و من اومدم کلانتری، که کلانتری صدیه که موجه بودی گواهی میداد که فردا صبح مثلا پزشک قانونی جنازه رو تحویل بده، ما دنبال اون بودیم. من با دو تا دوستای صمیمیش بودم که بچگی بزرگ شده بودن، آقا بهنام، آقا مهدی و داداشش سعید و فکر میکنم دامادش احسان. من غربت اونجا حس کردم. چطور؟ من غریب بودن اونجا حس کردم که هیچ کی نبود به ما کمک کنه، به ما 4-5 نفر که آقا شما چیکار بکنید. مهرداد اولادی فوتبالیست یک کشور فوت کرده، بازیکن پرسپولیس، استقلال، نفت، ملوان، تیم ملی، رده‌های مختلف. یه مسئول از فدراسیون باشگاه پرسپولیس، باشگاه استقلال، باشگاه نفت تهران نیامد مثلا پیش ما که آقا بگی شما این کارو بکنید، این کارو بکنید، مراسم تشییع آزادی باشه، کجا باشه. من تو اون غربت دیگه انقدر کار به جایی رسیده بود که من تصمیم گیرنده بودم واسه مهرداد که چیکار بکنم. من اهل دنیای پس از این مرگ اتفاق حتمی من هاست، این زندگی با مرگ تکمیله، آدم نمیره بیشتر تناست. باور نمی کردم پس از مردن چشمم پر از دور و برت باشد، در خود بخواب و راهی خود شو، دست خدا زیر سرت باشد. من با آقای کریم باقری تماس گرفتم که با آقای طاهری صحبت کنم در مورد استادیوم آزادی که مثلا فردا تشییع جنازه یا مثلا پنجشنبه اونجا باشه، که آقای طاهری گفتن شورای تامین اجازه نمیده، وقت نیست، قبول نکردم. یه مدیر برنامه دارم آقای منوسی فر که مدیر برنامه مهردادم بودن، با ایشون تماس گرفتم، با آقای افشارزاده صحبت کردم که این کارو انجام بدیم تو استادیوم آزادی، مراسمی که در شأن مهرداد باشه.
ولی متاسفانه همه شونه خالی کردن، گفتن استادیوم شیرودی. استادیوم شیرودی اصلا شما میدونی پیشکسوتا پیرمردای فوتبال ما اونا رو میبرن، اونایی که اونجا بازی کردن. نهاد دولتی من فکر کنم اگه زنده بود بهش میگفتی برو استادیوم شیرودی بلد نبود از کجا بره استادیوم شیرودی. و این بود که ما تصمیم گرفتیم که اگه قرار مراسم تو شیرودی انجام شه که من مطمئن بودم هزار نفرم نمیومد، ما تصمیم گرفتیم تو خود استادیوم وطنی قائم شهر برگزار شه. حداقل زادگاهش شه 10000 تماشاگرچی اومد دستشون درد نکنه. انسان جان اینجا مسابقه حتما باید پخش کنی، یعنی پخش نکنی باید برخورد کنی. من جا دار اینجا تو یادم نرفته حرف دارم بازم از مردم خوب قائم شهر و مردم روستای قادیکلای بزرگ تشکر کنم که واقعا انسان سنگ تمام واسه نگاه گذاشتن. مراسم تشییع جنازه انقدر با نظم با خوبی با یه برنامه خوب برگزار شد. مراسم سوم و هفتش که با هم برگزار شده بود من اونجا بود، واقعا اصلا به مهداد قبطه خوردم، گفتم چه خطی برات گرفتم. من واقعا وظیفه‌ام بود تشکر کنم، یه تشکر صمیمانه، واقعا خونگرم، من واقعا شرف دارم، واقعا غیرت دارم، دستشون درد نکنه. اینجای صحبتم یه گله از فوتبالیا بکنم، از جامعه فوتبال اینم پخش کنیم دیگه، برخورد کنیم پخش کنیم. یه گله از جامعه فوتبال بکنم، یه جمله میگم شایدم نباید بگم ولی میگم، تو من میشناسی، من هر چی تو دلم باشه میگم. من بعد مهرداد فهمیدم تو جامعه فوتبال انسانیت مرده، مرگ انسانیت تو جامعه فوتبال. یه جمله خیلی کوتاه، مرگ انسانیت تو جامعه فوتبال رو من دیدم. مهرداد اولادی بازیکن تیم ملی بود، پرسپولیس بود، استقلال بود، تو تشییع جنازه‌اش هیچی شرکت نکرد. 4-5 دوستای فوتبالیش که ما دوستای صمیمیش بودیم وظیفه‌مون بود باشه. تیمایی که پنج شنبه جمعه بازی داشتن میتونستن شنبه یک شنبه بیان، تیمایی که شنبه یک شنبه بازی داشتن میتونستن پنج شنبه تو مراسم خاکسپاری بیان. هیچ کی نیومد تو مراسم سوم و هفتمش. پدر و پدر مهداد، داداشای مهداد هم میگفتن جواد کجان این فوتبالی ها، کجا مربی ها، کجا دوستای مهداد. من یادم میاد بعد از مراسم خط ترافیک شهیدی بود، من داشتم میرفتم، هر 10 متری که با ماشین میرفتم یکی میزد پشت شیشه میدادم پایین، آقا جواد رفیقات کجا هم، فوتبالی ها کجا هم. ببینید اصلا جان من خودم داغ دیدم دیگه، داداشم فوت کرده. کسی که داغ میبینه مثل یه بچه پرتوقع میشه. شما دم در مسجد سر خاک وای میسی ببینی کی میاد کی میره، کی میاد کی میره. هر آدمی که میاد اصلا یه آرامشی پیدا میکنی، تسکین دردت میشه آدمایی که میانه میرن. ولی این آدما نیومدن مراسم مهرداد، نیومدن. باباش خسته‌دار بود، داداشاش خسته‌دار بودن، مردم قادیکلای بزرگ، مردم قائمشهر همه یه حسی داشتن و خیلیاشون هم ابراز نکردن. یه سریاشون هم گفتن، به من گفتن، گله کردن. واقعا جامعه فوتبال اینجا به نظرم یه کارت قرمز گرفت و همه به فکر خودشون هستن جان دیگه، کسی به فکر مهداد اولاد. مثلا تو با برگزاری مراسم هم خیلی مخالفت کردی؟ بله، من تا اونجایی که تونستم با برگزاری مراسم خط تو تهران مخالفت کردم و نظرم هم این بود که مردم فوتبالیایی می‌خواستن به پدر مهداد اولاد تسلیت بگن، 2 ساعت و نیم 3 ساعت به خودشون زحمت میدادن تا قائم شهر یه نصف روز وقتشون می‌گرفت، می اومدن به پدر مهداد تحسیت میگفتن. نه اینکه پدر مهداد اولادی با 70 سال سن با اون داغی که دیده، با اون کمردردی که داره باشه بیا تهران، آقایون بیان عکس بگیرن، به پدر آقای اولادی تحسیت بگن برن. و من مخالفت کردم و تو آخرین ساعت شبم قرار نبود باباشو داداشاش بیان، که دیگه بعد قرار شد که، یعنی انقدر به من اصرار کردن، من صحبت کردم و اونا تشریف آوردن و مراسم برگزار شد. حالا اصلا جو من میخواد بگم من اینقدر آدم پرتوقعی ام، توقع داشتم یه سری از آدما بیان شمال. وقتی مراسم مهداد تهران برگزار شد این آدما نیومدن، تو خلوت خودم گفتم بابا جواد تو چقدر آدم احمقی هستی، چقدر آدم پرتوقعی هستی، شمال نیومدن، تهران شهرک قد 10 دقیقه به خودشون اجازه ندادن. آره همین، زحمت ندادن، گرفتن خوابیدن. البته اینا میگم اصلا جان یه سری ها خب وجدان درد داشتم که نیومدن. کیا؟ نمیگم دیگه وارد چه وجدان دردی؟ چرا وجدان درد داشتن؟ چی کار کردن؟ چند لطفیه که در حق مهرداد کرده بودن باعث شد که یه سریا نیان، وجدان درد داشتن. حالا یه سریام تنبلی کردن، یه سریام اصلا واسه شون مهم نیست، یه سریا غیرت ندارن، نیومدن. من احسان جان به عنوان دوست صمیمی مهرداد از خیلی‌ها توقع داشتم، چون میگم من خودم این درد رو کشیدم، میدونم خانواده نشسته واسه تسکین دردش، مردم بیان بهش تسلیت بگن برن. وقتی نبود دیگه خیلی من میگفتم تو چرا کاسه داختر از آش شدی، تو خودت رفتی اونجا،
میخوای همه بیان، خب تو دوستش بودی نمیدونم، تو الان هم فوتبال بازی نمیکنی، وقتت آزاد بوده. ولی خیلی ها میتونستن بیان، موضوع وقت نبود، خیلی ها نخواستن بیان. جواب تو این مدت چند تا مصاحبه هم شد که خیلی عجیب غریب بود، یعنی صحبت های مطرح شد که زیاد جالب نبود. یکیش این بود که مثلا دوست یکی از دوستای نزدیک مهرداد گفتش که یکی دیگه از دوستای ما باعث شده مهرداد به این روز بیفته و اون باعث و بانی سقوط این شکلی مهرداد اولادی شده. ببینید احسان، من این حرفو رو قبول ندارم. آدم به نظر من خودش میتونه مسیر زندگیشو تعیین کنه. شاید منم 10 تا دوست خوب بغلم باشه، 20 تا دوست بد، ولی آدم ها خب خودشون عقل و شعور دارن و مسیر زندگیشون انتخاب میکنن. مهرداد اولادی به نظر من مسیر زندگیش درست بود. این دوستای بد بیشتر داشت و دوستای خوب؟ نه، دوست خوب داشت. هر آدمی تو زندگیش دوست خوب و بد داره. مهرداد این حرفا و شایعاتی که در مورد مهرداد، من 70-80 درصدش رو قبول ندارم. یه اتفاق دیگه هم افتاد. یکی از مسئولان زیربط، بگیم حالا بهتره، یه مصاحبه‌ای رو انجام دادن و گفتن که ما هشدار داده بودیم در مورد اینکه بعضی از ستاره ها، فوتبالیست ها و هنری ها الکل و چیزهای دیگه مصرف میکنن و این بیانیه، این مصاحبه دقیقا همزمان شد با اتفاقی که برای مهرداد اولادی افتاد. این هم خیلی باعث شد نگاه ها به یه سمت دیگه بره. من تیتر مصاحبه رو خوندم، ولی خب خود مصاحبه رو خوندم، ایشون به نکته اشاره کرده بود که این مصاحبه اصلا ربطی به این اتفاقی که واسه مهرداد اولادی افتاده نداره، ما کلا داریم میگیم. ولی خب به قول شما، چون همون از لحاظ تایمینگ خیلی، از لحاظ تایمینگ به نظر من خیلی بد بود، ولی نمیدونم چی بگم واقعا. یه سوال دیگه، گفتی که اومدن برات کامنت گذاشتن که هادی رفت، مهرداد رفت و بعدش نوبت تو. وقتی اینو خوندی چه احساسی داشتی؟ یعنی والا درسته گذاشته بود که حس میکنم نفر سوم بعد هادی و مهرداد شمایی. حالا مثلا گفتی ای بابا تو هستت مثلا؟ نه یه ذره واقعا راستشو بخواین دروغ نگم، اولش یه بغض کوچولو کردم، ولی بعد دیدم که دلت برای خودت سوخت یا دلم که واسه پدر و مادرم سوخت، واسه خواهرام سوخت. حالا چون ما ای نترسید اگر خدایی نکرده؟ من خودم به خدا اصلا از مرگ نمیترسم. پایه‌ای داریم اینجوری حرف میزنیم دیگه، بر نخوره؟ نه اصلا، چرا دارید میگید؟ داره زرد میشه فردا. نگی چرا اینو پرسیدی؟ بالاتر از سیاهی رنگی نیست دیگه. من داداشم 20 سالش بود خودم گذاشتم. بذار اونا رو من میخوام بپرسم. آره. حیفه. حالا واسه منم اتفاق بیفته، من اصلا از مرگ نمیترسم. اتفاقا آدم راحت میشه. راهی که مهرداد اولادی الان رفت، من جواد کاظمیان خیلی عمر کنم، 30 سال آینده میخوام برم. 30 سال هرس و جوش بخورم، واسه بچه‌ام هرس و جوش بخورم، اگه بچه دار بشم، اگه زندگی کنم. اینم خوبه. و حالا چرا ان شاء الله؟ بیشتر به خاطر خانواده‌ام که خیلی دوست دارم من مثلا ازدواج کنم. برات عجیب نبود؟ آقا من مثلا برای اینو دویدم، گل زدم، پدرم در اومده تمرین کردم، پولش هم گرفتی ها؟ نه اینکه بخوام یه طرف رو بگم، ولی مثلا بهت بر نخورد؟ خب به بر خورد بیشتر بگم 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 چرا تو نیمی بگم بگم پدر مادرم سخت. حالا اصلا این شاید ربطی به موضوع نداشته باشه. من با مهدی رحمتی رفیقم، 15 سال با هم رفیقم، از تیم آموزشگاه تهران منطقه 17 بینون شهدا. بعد ارزم بزرگتون مهدی عکس واسه من فرستاد تو واتساپ، بازی سپاهان پرسپولیس بود، مهدی اومد به من سر توپ بزنه، من توپ ازش گرفتم ولی تو گل نره، ولی نیمه اول یه گل بهش زده بودم. بهش گفتم مهدی، گفت اگه اینجا مثلا دریبل کرده بودم یه حرفی دیگه زد پررو نمیشد. گفتم مهدی نمیذارم شینیستم، گفت بزن. من گذاشتم و گفتم این مهدی اومد من توپو دریبل کنه، گرفتم و بعدم نیمه اول یه گل زدم به این پسر بچه. احسان 1800 تا کامنت تو 10 دقیقه اومد، نابود کردن منو که چرا راجع به نیستای استقلالی فراخوان دادن که حمله کنید به کاظمی، من حمله کردن 1800 تا کامنت تو 10 دقیقه که مهدی گفت خواهش میکنم این عکسو بردار، ولی من یه ذره پررویی کردم گذاشتم. 2 3 ساعت بعد دیدم دیگه فوشا به سمت و سوی رفته که به برادر من که دستش این دنیا کوتاه است دارن فوش میدن. 3 نفرم به داداش من بی احترامی کردن، به قبر داداش من بی احترامی کردن. ما همچین مردمی داریم آقای هاشمی؟ واقعا عجیب غریبه. ولی من دنبال کردم یکیشونو که فوش خیلی بدی داده بود، گیرش آوردم بنا به هر ترفندی که تو ذهن خودم. اینو خودت گیر آوردی یا خودم گیرش آوردم؟ با یکی از خودم، با یکی از دوستام یه نقشه کشیدیم براش به دامش انداختیم. کاری کردم که احسان جان چون بهم برخورده بود بغض کرده بودم، مادرم هم خواهرم اشتباه کردین، کامنتو نشون مادرم داد، مادرم 2 ساعت گریه میکرد. آخ آخ آخ. این آدم حالا به هر دلیلی من گیرش آوردم. برخورد کردی؟ برخورد نه، بهش زنگ زدم گفتم من جواد کاظمیانم. اول دوباره پرگوزی در آورد،
گفتم من این مدرک خیلی چیز ازت دارم ها. گفت کدوم مدرک؟ گفتم فلان مدرک. شروع کرد گریه کردن و توی یه هفته فکر مونم 2000 تا میسکال انداخت که بعدش دیگه با دوستان مشورت کردم گفتم جواد ولش کن، مادرم گفت هر کاری کرده خدا جوابش میده، کاری نداشته باش. منم بهش زنگ زدم گفتم آقا شما این کارو کردی به یه آدمی که دستش این دنیا کوتاست بی احترامی کردی، من دیگه باهات کاری ندارم، برو خدا جوابتو میده. وقتی اسم به یه مرده رحم نمیکنن به آدمی که دستش دنیا کوتاست، من جواد کاظمی که زنده‌ام دیگه چه توقعی دارم؟ متاسفانه در مورد پیج مهدادم میخواستم حرف بزنم توی اینستاگرام، خیلی ها به من تو تلگرام واتساپ اینو توی اینستا میگن آقای کاظمی این پیج مهدادو ببند، ولی من به خدا دستم جای بند نیست، چون نه پسوردشو میدونم، دوستای صمیمیشم سوال کردیم نتونستیم کارو بکنیم، من دو سه روز دارم این کارو میکنم، ولی شما عکس آخر مهدادو ببینید، تا چند روز پیش من چک کردم فکر میکنم 100 هزار تا کامنت بود زیر عکس آخرش، 100 هزار تا کامنت سلیمی گشتو. بله و دیگه نمیخوام اشاره کنم چه چیزایی رد و بدل شده بین مردم تو این کامنت ها. واقعا من یعنی بعد از رفتن مهرداد، بعد از فوت مهرداد چیزای بد، یعنی بازم چیزای خیلی بد، 100 هزار تا کامنت، 40 هزار تاش فوش اومد و بیرو باشه. آخه چرا به کجا میریم؟ من نمیدونم واقعا چی بگم و خیلی دلم از دست یه عده از مردم پره. یه سریام هستن واقعا، اکثر مردم واقعا لطف دارن، همدردی کردن، دلشون به درد اومده، قصه خوردن، طرفدارای پرسپولیس. ولی خب یه سری هم اصلا متاسفانه دنبال اینجور مسائل میگردن، یکی فوت کنه بهش حمله کنن. تو این داستانا چند تا ضربه بد خوردی دیگه، یکیش هم ماجرای برادرت بود، خدا بیامرزه، اونم خیلی به ضربه زد. بله خب منم موقعی که مهدی داشتم فوت کرد من 22 سالم بود، مهدی 20 سالش بود، من سال اول بود که اومده بودم پرسپولیس. خیلی سخت بهمون گذشت، پدر و مادرم جلو چشم پیر شدن، خودم پیر شدم، ولی خب به خاطر اینکه پدر و مادرم روپا باشن من حالا 5-6 ماه حالا یه جورای افت کردم، ولی بعد دوباره شروع کردم فوتبالم و با انگیزه خیلی بیشتر بازی کردم و خدا رو شکر تا گل میزدی و عکس مهدی نشون میدادی و این بود که یه تسکینی به من میداد، یه آرامشی به من میداد. ولی تو اون موقع هم در اون بره زمانی هم با اینکه مثل الان شبکه‌های اجتماعی و اینترنت و اینا به این وسعت نبودش، خیلی ها دوباره داستان درست کردن دیگه. بله، حرف و حدیث ها بود. بله، که چرا بعد این اتفاق بیفته؟ بله، مگه چیکار کرده که اینجوری شده؟ من احسان جان داداشم تو استخر خونه خودمون نیسته قلبی کرد و جواب کالوچکافی هم که اومد ایست قلبی همراه با خفگی. من مامانم مشکل قلبی داره و بعد از یک سال که رفت قلبش رو عمل کنه دکتر بهشون گفته بود پسر داری؟ گفته بود دوتا دارم. گفته بود خب بگو بیان سری پیش من، چون مشکلی که شما داری مادرزادی اونها احتمال 99% دارن. که مامانم گفته بود که یکی از بچه‌هام فوت کرده، پسرم ایست قلبی که مامان خیلی حالش بد چند سال. بله دکتر بهش گفت بود مشکل اصلیش خود مشکل مادرزادی بوده که داشت و منم مامانم گیر داد که من برم منم تست قلب بدم، که حالا من قبلش جام جهانی، چون واسه جام جهانی 2006 می‌خواستیم بریم، تستا رو داده بودم و یه بار دیگه هم رفتم، خدا رو شکر من مشکلی نداشتم. ولی میخوام به قول شما اون موقع که این فضای مجازی رو به قول معروف به این وسعتم نبود، اون حرف و حدیثام بود وای به حال الان. این سری چیزا نبود دیگه، کلا نه فضای مجازی بگی تو هر چیز دیگه نبود، اون همه داستان درست کرده. من یعنی اگه برگردیم به گذشته، برگردیم به 10 سال پیش، یکی از آرزوام اینه که هیچ این فضای مجازی که داریم، این اتفاقاتی که تو این چند سال بالاخره اتفاق افتاده، فضای مجازی زیاد شده، من خودم دیگه استفاده میکنم، من خودم استفاده میکنم، ولی اگه قرار بود اینجوری باشه من آرزو میکردم اصلا هیچی نباشه، یه تلویزیون داشته باشیم، یه تو روزنامه داشته باشیم، یه رادیو داشته باشیم، یه فوتبالای خارجی پخش مستقیم ببینیم، همینو بس. بله ما گندشو در میاریم متاسفانه، هر چی تا انتهاش میریم. اعصاب نداری جواد دیگه؟ بذار بگم دیگه، من واقعا من به خدا شرایطم خوب نبود و الان نشستم با شما حرف میزنم، تو خونه نشستم با پدرم مادرم خواهرم حرف میزنم، ولی موقعی که میخوام بخوابم سرمو میخوام بذارم رو بالش، تصاویر مهرداد میاد از جلوی چشم، 10 سال خاطره میاد از جلوی چشم من رد میشه. و من مهرداد احسان جان اگه تو اوج فوتبالش بود الان تو 30 سالگی یه دفعه این اتفاق براش میافتاد، من ناراحت میشدم، ولی به این اندازه‌ای که الان شدم نمیشدم، چون مهرداد این دو سال آخر خیلی هرس خورد، مظلوم بود، مظلومانه رفت و این اتفاق افتاد. ولی حالا من خودم سعی میکنم با خاطرات خوبه زندگی کنم. مهرداد از لحاظ مالی در جایگاهی بود که الان خانواده‌اش حداقل
والا من فکر میکنم مهرداد بالاخره دو سه سالی که امارات بود پول گرفت، پول خوب گرفت و فکر میکنم خدا شکر وضعیت مالیش، نه که خیلی آنچنانی، ولی مهرداد وضعیت مالیش خدا شکر خوب بود و من امیدوارم انشالله. حالا من در اون جایگاه نیستم که بخوام به خانواده‌اش یه توصیه‌ای داشته باشم، ولی امیدوارم این حالا چیزایی که مهرداد داره همش جمع جور بشه، یه چیزی به عنوان یادبود، یه سالونی، یه زمین فوتبالی، یه بیمارستانی، یه مدرسه، چیزی واسه. دنبال مطالباتش از باشگاه پرسپولیس هم. بله خب باشگاه، بله مهرداد فکر می‌کنم هم از نفت تهران، شاید استقلال، شاید پرسپولیس که 100 درصد پول می‌خواد. بله متأسفانه. وقتی خودت در خود گرفتاری، هر گونه زنجیر یعنی هیچ. دل خوش نکن، این متن چیزی نیست، این شعر بی تصویر یعنی هیچ. بعد از تو تصویری نمانده تا شاعر خیالی نو در اندازد. تنها به فکر مرگ وامانده است تا خون به هایت را ببردازد. خودت هم خیلی زود تموم نکردی فوتبال رو، یعنی مثلا من 35 سال هم دیگه پیرم دیگه، زود بود. بد نمیخواه. من 34 من تو 34 سالگی، یعنی امسال دیگه به نظرم چه همه فکر میکنم جواد کاظمیان تیم نداره. من تیم داشتم، دو سه تا پیشنهاد شهرستان داشتم ولی خودم بازی نکردم. من احسان جان پرسپولیس بودم، بزرگترین تیم ایران، تیمی که بچگی دوستش داشتم، میمدم استادیوم آزادی. 5 سال بازی کردم با پرسپولیس، قهرمان نشدم ولی من با پرسپولیس شدم جواد کاظمیان. و خدا رو خیلی شکر میکنم، آرزوی دوران بچگیم بود. به مادرم میگفتم یه روز پرسپولیس بازی میکنم، به من میخندید. اومدم بازی کردم، صفهان بازی کردم، قهرمان ایران شدم، تراکتور سازی بازی کردم، نایب قهرمان لیگ شدم، قهرمان جام حذفی شدیم. یه تجربه خیلی کوچولی تو تیم سبا داشتم پارسال دیگه نیم فصل و من دیدم اصلا روحیات من نمیخوره به یه تیمی که نه تماشاگر داره نه به قول معروف تو تیمای بالای جدول، بالای جدول. به خاطر همین سعی امسال با دو تا سه تا پیشنهادی که داشتم سعی کردم و به خودم قبولوندم که آقای جواد کاظمیان شما فوتبالت تمام دیگه، نمیخوای ادامه بدی در سه مربی فصلم. حالا نیم فصل یه پیشنهاد از یه تیم لیگی داشتم که حالا ردای پایین جدول بود، دو سه تا پیشنهاد از تیم لیگ یکی داشتم با پیشنهاد مالی خوب، ولی نشستم دو تا چهار تا کردم، گفتم من نمیخوام مربیگری کنی، گری نمیزنم که فوتبال بازی کنم. حالا مربیگری هم بالاخره من تو فوتبالم، از بدنه فوتبالم دوست دارم مربیگری. حالا جدیدن دیگه یک دو ماه گذشته فوتبالایی رو که میبینم فقط نگاه نمیکنم، دارم مثلا نگاه میکنم به عنوان یه مربی که این تیم چیکار میکنه، چه تاکتیکی کار میکنه، بازیکنان چیکار میکنن. سعی دارم این کارو بکنم، ولی من با توجه به دوستای صمیمی من، احسان جان یه ایمان مبلی بود، یه دونه مهرداد اولادی، مهرزاد مدنچی، مهدی کریمی، این دوستای من دوست فوتبالی زیاد دارم، دوست خوب، ولی اینا دوستای صمیمی هم بودن. یه مسعود ابراهیم زاده تراکتور که الان سایپا اونم هست، دوستای صمیمی که من شناخت دارم میگن جواد تو هیچ وقت عنوان مربیگری نرو، چون هیچی نمیشه تو مربیگری، بیشتر به خاطر مسائل روابط عمومی و مسائلی هست که تو مربیگری سیاست هم میخواد، روابط عمومی هم میخواد. تو نداری واقعا سیاست، هیچ وقت نداشتم سیاست، روابط عمومی. مربیگری هم یکی از ویژگی‌هایی که داشته باشی اینه، ولی من ندارم، ولی سعی میکنم باشم. ولی به خدا احسان اگه بدونم که نمیتونم و هیچی ندارم، یه سری از مربیای ما هستن که واقعا هیچی ندارن، فقط هستن، هر سال هم ماشاءالله تیم دارن، ولی واقعا اگه بدونم علاوه فنی چیزی ندارم که به جوان به قول معروف یاد بدم، اصلا نمیرم. شاید یکی از دلایلی که من دنبال مربیگری هستم مسائل مالی باشه، چون مربیای ما ماشاءالله الان از بازیکنامون بیشتر پول میگیرن، ولی واقعا احسان اگه ببینم نمیتونم ادامه نمیدم. بعد یه مورد دیگه بود راجع به مهرداد هم صحبت کردیم. جواد این اذیتت نمیکنه؟ جواد کاظمیانی که موقعی که پرسپولیس بازی میکرد روزی مثلا 100 تا تماس داشتهش از نمیدونم خبرنگار و تلویزیون و روزنامه و طرفدار و مزاحم و فوت و همه جوره داشتی دیگه میشناسی خیلی وقت هم دیگه رو. الان چه جوریه؟ الان تو مو هم خیلی بد تلفن جواب میدادی مثلا امروز، هیچ فرقی نکردی، ولی
اذیتت نمیکنه این که دیگه عین اون موقع رو بورس نیستی، عین اون موقع دیگه خیلی تو چشم نیستی؟ احسان این جمله رو چون از مهردادم گفتیم وجود داشت. شنیدی که میگن فوتبالیست ها یا ورزشکارای معروف دو تا مرگ دارن، یکی موقعی که ورزش حرفه‌ای رو میذارن کنار و یکی هم مرگ طبیعیشون. واقعا خیلی سخته، خیلی سخته. این موقعی تو تلویزیون بودی، مردم میشناختنت، به قول شما روزها مطبوعات روی سمت تلفن، ولی الان همه نیست و نابود شده. ولی من خدا رو شکر باش کنار اومدم. من حتی اون موقع هم خیلی ارتباط نداشتی، یه جورایی اصلا یکی از دوستان یادم میاد احسان جان تو پرسپولیس که من بودم، مخصوصا اون سالی که حالا کاشته میزدم فلان، یکی از بچه پرسپولیس هم بود، میگه بابا من اگه جواد کاظمیان بودم، من اگه اسم تو رو داشتم چه کارهایی که نمیکردم. میگه تو چرا اینجوری هستی، تو چرا اینقدر خری؟ دقیقا اینجوری بهم میگه. حالا این جمله رو نباید بگم ولی میگم. گفتم خب چیکار کنم؟ میگه تو اصلا از اسمت استفاده نمیکنی، چرا؟ و واقعا به قول شما اون موقع من اصلا تو باغ نبودم، کار خودم میکردم، تمرینم بازی میکردم، میمدم خونه و میرفتم و خوشحالم که اینجوری زندگی کردم. الانم با اون شرایط کنار میام. احسان 6 ماه تو پخش مستقیم تو تلویزیون نباشی، مردم همه چی یادش میره. این اذیتت نمیکنه؟ خیلی آخه سخته، واقعا خیلی سخته. ولی من الان با ورزش کردن، من روزی 2 جلسه تمرین میکنم، من روزایی که فوتبال بازی میکردم بیشتر دارم تمرین میکنم، با ورزش کردن دارم تحمل میکنم، یه خانواده خوب دارم، میخوام یه زندگی خوب تشکیل بدم. خیلی سخته، بعضی وقتا میخوام بهش فکر نکنم ولی ناخودآگاه بهش فکر میکنم. یه چیز طبیعیه که واسه همه به وجود میاد، دیر و زود داره سوخت و سوز نداره دیگه، واسه هر کی که شما فکرش رو بکنه. یه جوری میگه انگار داره مثلا یه اتفاق بدی برات میفته. نه نه، این محو شدن از فوتبال رو میگم. نه فکر کردم گفتی زندگی میخوام تشکیل بدم. اون هستش همیشه. جواد کاظمیان بعید به نظر مثل مستقیم ضربش رو بزنه. جواد کاظمیان اما این کار رو انجام میده توی دروازه، توی دروازه. و حمید استیلی که قدر این لحظات رو حالا به خوبی میدونه، بسیار براش ارزشمند هست. غلامرضا رضایی در محوطه جریمه توپش رو ارسال میکنه، فرصت و گل، گل برای پرسپولیس. بازی به تساوی کشیده میشه. جواد کاظمیان برترین گلزن تاریخ باشگاه پرسپولیس در رقابت‌های لیگ برتره. یعنی موقعی که لیگ برتر ما درست شده و به وجود اومده، جواد برترین گلزن تاریخ باشگاه پرسپولیسه با 34 تا. فکر می‌کنم تو یعنی حلال کن دیگه، تا همینجاشو 30 خورده یادم بود و حفظ بودم گفتم حلال کن دیگه. حالا اصلا جون بالاخره من 3 سال 82 3 4 پرسپولیس بودم که بعد رفتم دبی، دوباره برگشتم سپاهان، بعد یه سال پرسپولیس با یه نیم فصل. این 4 سالی که بودم فکر کنم 34 تا گل زدم، یه شایدم 33 تا. و خب خود شما بهتر می‌دونید، من تو پرسپولیس هیچ موقع فوروارد نبودم. اون موقع سال 82 من بچه بودم، بازی جواب دنبال می‌کردم. راست میگی، یه سیستم 3-5 اون موقع بود. علی آقا آقای پروین بعضی موقع ما رو می‌ذاشت پیستون و من فوروارد نبودم اگه این تعداد گلم زدم. ولی حالا خدا کمک کرد، سالی 9 تا 10 تا زدم دیگه. فکر کنم نفر دوم آقا کریم باشه، آقای باقری. آقا کریم فکر کنم 30 تا زده، 29 تا. چه جرأتی آقا کریم رد شد. حالا بالاخره ان شاءالله که هستن. فکر میکنم آقای طارمی امسال 16 تا زده، پارسال هم زده بود، ان شاءالله تو همین سال آینده رکوردو میزنه. چون به نظر من خوب نیست که با 34 تا 33 تا بخوای رکورددار پرسپولیس باشی. حالا ان شاءالله آقای طارمی، حالا بستگی به سالایی داره که میمونه، فکر میکنم خیلی به زودی زود میتونه این رکورد رو بزنه. بچه های دیگه هم هستن، حالا آقای علی پور هم هست، جوونه، آقای علی شاه، حالا اون هافبک کمتر گل میزنه. ولی خب الان خوشحالم که نفر اولم، ولی مطمئنم در آینده نزدیک این رکورد هم شکسته میشه. الان راضی بودی با یه ترفند خاصی که شوندم راجع به فوتبال صحبت کنی چون می‌خواستی حرف نزنی؟ والا من به شما گفتم که اگه اینجا حضور دارم فقط به خاطر مهداد اولادیه و حرفایی که تو دلم بود می‌خواستم بگم و قرارم نبود اصلا صحبت کنم. ولی خب برنامه‌تون رو دیدم، برنامه جالبی اینجا میشه درد دل کرد. شاید من حرفا رو توی شبکه دیگه میزدم، شاید همه حرفان پخش نمیکرد. نه ما بهت قول میدیم پخش کنیم جواد، که با اون برخورد نکنی. اما حرفان زدم راجب پرسپولیس دوست داشتم یه چند کلام بگیم، چون نمیشه دیگه الان مردم میگن آقا جواد کاظمیان رو بردین بعد از این همه سال سکوت، هیچی هم راجب پرسپولیس نگفته. تیمو چطور دیدی؟ اینو میدونم که شدیداً دنبال میکنی، آدمی که 2 ساعت قبل بازی میخواد خونه باشه آماده بشه که فوتبال رو نگاه کنه، قطعا دلش برای پرسپولیس بد میتپه. والا
دوستشین در مورد مهداد فقط بحث کنیم، حالا دیگه پرسپولیس هم بحثی که نمیشه نکرد. حالا فکر می‌کنم اما ساعت 5 6 پرسپولیس با نف بازی داره، 3 تا بازی داره. بچه‌ها سختی کشیدن، تماشاگرها سختی کشیدن، رده 15 ام جدول که بعضی مورد تمسخر قرار می‌دادن الان اومدن صدرن و آینده‌شون و همه اتفاقات دست خودشون، قهرمانی دست خودشون، دست تیم دیگه نیست. من مطمئنم ان شاء الله این سه تا بازی پرسپولیس نو امتیازو می‌گیره، قهرمان میشه. تبریک میگم به پرسپولیسیا، چون یه چند سالی بود پرسپولیس اینجور که باید شاید پرسپولیس نبود، ولی خب خوشبختانه با اومدن برانکو پرسپولیس سازماندهی خوبی الان داره، یه مش جوان خوب داره، جوان آینده دار داره و مهمتر از اون بازی خوبی داره انجام میده، بازی تماشاگر پسند. و آخرین پرسپولیس رو فکر می‌کنم دوست داری، یعنی یه جوری داری صحبت می‌کنی که خوشم میاد. بله ببین، من به عنوان یه پرسپولیسی بعضی از پرسپولیس‌ها رو دوست نداشتم تو این چند سالی که نبودم. بعضی پرسپولیس‌ها رو نحوه بازی و تیمو دوست داشتم، ولی دنبال می‌کردم، دوست داشتم تیم ببره. ولی اینو دوست داری؟ این پرسپولیس رو دوست دارم، دنبال می‌کنم. حالا برانکو مربیم بوده، حالا درست جام جهانی منو بازی نداد، یه ذره دستش ناراحتم، ولی برانکو خیلی آدم با شخصیتی، خیلی مربی خوب و حرفه‌ایه. من یادم همون هفته چهار هفته‌ای اوایل بازیه که 14 15 بود گل قهرمانی داد. ببینید چقدر مربی به کار خودش اعتماد داره. تیم صدر جدول، آرزو موفقیت می‌کنم واسه پرسپولیسیا. امیدوارم یه اتفاق تلخ 5 6 ماه پیش واسه آقای نوروزی افتاد، الان واسه اولادی افتاد، دو تا پرسپولیسی و روزای سختی داشتم پرسپولیسیا. امیدوارم با این قهرمانی که ان شاء الله دو هفته آینده به دست میاد یه ذره مرهمی باشه واسه پرسپولیس. جام هم ببرن بدن به بچه‌ها تقمیر. ان شاء الله جام ببرن. جام هم مال هادی نوروزی، هم مال مهداد اولادی. مهداد اولادی رو تماشاگر پرسپولیس، مهداد اولادی فراموش نکنید. مهداد پرسپولیسی بود، مهداد تو دربی گل زد. جواد خیلی خوب بود، ولی یه حرفی زدی من نمی‌تونم این راحتی ازت بگذرم دیگه. حالا می‌خوای برخورد کنی برخورد کن، ولی چیزا رو بعد اومدی ماجرا جام جهانی رو که بازیت نداد و رو نیمکت بودی و دیگه. آقای احسان اونی کجا رو میخوام بپرسم؟ من یه عکس دارم ازتون، یعنی دارم که خیلی ممکنه عکس داشته باشن. علی کریمی تعویض میشه میاد بیرون، به اون ساک دکتره لگد میزنه، بعد اون توی اینجوری نشستید. بله سر و صورت رو کلمن یخ بود. کلمن بود یا کلمن یخ بود؟ آره علی لگد زد، من فکر کنم الان یخو میاد تو صورت من، ولی خب گلمن اینقدر سنگین بود تکون نخورد پای علی چیز شد. شوک نشدی اون شوتر این لگد رو اومد به این زمین؟ انقدر من اون موقع دوست داشتم برم تو زمین، لحظه شماری میکردم برم تو، که اصلا تو فکر شوک و موک و این حرفا نبودم. حالا اون عکس العملی هم که نشون دادم، دستام گرفتم جلو چشم، خب یه چیز طبیعی بود. اون موقع خیلی با هم دوست بودین تو علی؟ بله خب علی هم یکی از دوستای خوب منه. خب من بازی علی رو خب تلویزیون میدیدم، چون چند سال از علی کوچیک‌ترم. تراکتور سازی الاهلی هم بازی بودیم، پرسپولیس هم بازی بودیم، سه تا تیم قرمز و تیم ملی هم بازی بودیم. هر جا سازی موفقیت می‌کنم براش. خب راجع پرسپولیس دلت نمی‌خواست این پرسپولیس بازی کنی؟ والا خیلی دلم می‌خواست، دروغ نمیگم، خیلی دلم می‌خواست. بالاخره من سال آخری که پرسپولیس بودم بعد از مهدی مهدوی کی علی کریمی، من کاپیتان بودم، کاپیتان سوم بودم، یک دو تا بازی هم بازوبند هستم. ولی خب نیم فصل متاسفانه از تیم جدا شدم و من واقعا دوست داشتم تو پرسپولیس فوتبال بازی کنم، تو پرسپولیس خداحافظی کنم، متاسفانه نشد و یه حسرتی که همیشه با هم هست. خیلی دوست داشتم تو پرسپولیس بازی کنم، کاشته بزنم، کورنر بزنم، ولی خب همه اتفاقات خوب همیشه واسه آدم به وجود نمیاد. خیلی پشت خط مهدی مهدوی که موندی، یعنی هم پرسپولیس. آره دیگه اصلا دو بحث کردی فوتبالی و سر قولم وای میسن. مرسی که سر قولتی، ولی سر قولم وای. آره ولی اصلا به گذشته و فوتبال و جام جهانی و هر چی بود گذشته. آره اون داریم میذاریم دیگه تو همون لاین صحبت‌های اصلی. فوتبال تموم شد، اومدیم دیگه. آره فوتبال تموم شد، من یه سری دوستای خوب پیدا کردم تو فوتبال، خیلی خوشحالم. یه سری آدم شناختم، یه سری دوستای بعدم شناختم و هر چی بود تموم شد. واسه من خوب بود، آخرش هم خوب بود، سخت بود ولی باش کنار اومدم. ان شاءالله ببینیم در آینده میخواد چه اتفاقی بیفته، ولی یه ذره بیاین با هم مهربونتر باشیم. آدم از دو دقیقه بعدش خبر نداره، غیبت نکنیم، پشت سر هم دیگه حرف نزنیم، یکیش خود من. قضاوت نکنیم. خیلی بده، خیلی بده، خیلی بده. نمیدونم واقعا چی بگم، من دلم خیلی پره از اتفاقی که واسه مهداد افتاد. خیلی ناراحت شدم، دلگیر شدم، دلم شکست. اتفاقاتی که بعدش افتاد بیشتر دلمو به درد آورد، ولی امیدوارم با دیگه واسه
هیچ که این اتفاقات نیفته، مرگ جوان نداشته باشیم تو جامعه کل کشورمون، همه مردم، حالا جامعه ورزشی و هنری مخصوصا. و دیگه حرف خاصی ندارم، فقط این آقا مرداد ما اواخر یه آهنگو خیلی گوش میداد و خیلی دوستش داشت، واسه بچه‌ها میفرستاد تو تلگرام. و این زندگی که دیگه این آهنگ، اگه آقا بسن شما صلاح بدونید، تدوینی که میکنید تو این مصاحبه، این آهنگ بره و تدوین رو عکسای مهرداد باشه. آی نبودنت امونم و دیگه برید بابا. آی یه کاری کن جونم دیگه به لب رسید. دلم مرهم دستاتو میخواد. آی نبودنت زندگی مداده ببا. دنیا بدی آقا احسان. مردادی که از شما تماس میگرد با بچه زیر بارون این آهنگ واسهشون میذاشت، الان این آهنگ باید بره رو ویدیوی خودش. یه اتفاق دیگه هم گفتی جواد، اینم تعریف کن. من دلم نمیده این مسابقات رو زیدی ببندم. ماجرای مسافرت آخرتون رو که برای هادی رفتیم شمال، این خاطره رو هم بگو و دیگه خدافظی کنیم. والا از همون بیمارستان که من رفتم بیمارستان، اتفاقی واسه آقای نوروزی افتاده بود، مهدادم بلا فاصله بعد نیم ساعت اومد دیگه. ما اون تایم و دیگه تا مراسم خاکسپاری آقای نوروزی با هم بودیم بیمارستان، رفتیم باشگاه پرسپولیس، رفتیم خونه آقا هادی، بعد اومدیم کارامون کردیم، رفتیم شمال، شب پیشه دوستای مهداد بودیم. البته مهداد پیشه که دوستاش بود، من رفتم پیشه که دوستای، دوره صبح هم ملحق شدیم. یه 48 ساعتی با هم بودیم و بعد برگشتن کلی خاطره و خاطره بازی و فلان اینا. من یادم مهداد وقتی داشتیم برمیگشتیم صحبت از مرگ میکرد، میگو من اگه مردم میای سر خاک من. و نمیدونم چرا این اتفاق افتاد. و مهداد همونطور که بهتون گفتم ضبط نمیکردیم، نمیدونم همیشه صحبت مرگ میکرد، من تو جوانی میمیرم، من به 30 سال نمیرسم. متاسفانه اینجوری شد، کلن دل کنده بود از این دنیا. به نظر من که رفت خوابید راحت، آقا مرداد بخواب راحت آسوده بخواب. مرسی جاش، خیلی لطف کردی، ممنون که وقت تو در اختیار ما قرار دادی و امیدوارم که از مصاحبه خوشت اومده باشه و اذیتت نکرده باشیم دیگه. چیزی مرسی احسان، خیلی هم خوب بود، حرفای دلمو زدم، سبک شدم. ان شاء الله شما موفق باشید، تی وی پلاس هم همیشه موفق باشه ان شاء الله. قول اونجا رو ازت میدم ان شاء الله توی از این حال و هوا خارج چیم یه مصاحبه مفصل واسهتون بیام اینجا مصاحبه انجام بدم که این حرفا رو هیچ کجای ایران تا حالا نشنیده باشین، یه چیز خیلی جالبی باشه. مرسی، لطف کردی، ممنونم. هی پرسه میزنم تو این خیابونا، هی زجه میزنم، میخوامت از خدا. عجب هوای بارون داره میاد، نیستی ندارمت، دلم تو رو میخواد. نیستی کنار من، ببندی چتر تو، دوتای خیس بشیم به پی چتر تو. نیستی حالم بده، لعنت به این هوا، من بی تو نخوشم، بارون میخوام چیکار، بارون میخوام چیکار. نبودنت امونم و دیگه برید. آی یه کاری کن جونم دیگه به لب رسید. آی زخم دلم مرهم دستاتو میخواد. نبودنت زندگیمو داده به باد.